چالیش عقل با نفس همچون تنازع مجنون با ناقه میل مجنون سوی حره میل ناقه واپس سوی کره چنان که گفت مجنون هو ناقتی خلفی و قدامی الهوا و انی و ایاها لمختلفان همچون مجنونند و چون ناقش یقین می کشد آن پیش و این واپس بکین میل مجنون پیش آن لیلی روان میل ناقه پس پی کره دوان یک دمر مجنون ز خود غافل بودی ناقه گردیدی و واپس آمدی عشق و سودا چون که پر بودش بدن می نبودش چاره از بی خود شدن آن که او باشد مراقب عقل بود عقل را سودای لیلی در رو بود لیک ناقب بس مراقب بود و چاست چون بدیدی او مهار خیش سوست فهم کردی زو که غافل گشت و دنگ رو سپس کردی به کره بیدرنگ چون به خود باز آمدی دیدی زجا کو سپس رفته است بس فرسنگ ها در سه روزه ره بدین احوال ها ماند مجنون در تردد سال ها گفت ای ناقه چو هر دو عاشقیم ما دو زد پس همره نالایقیم نیستد بر وفق من مهر و مهار کرد باید از تو صحبت اختیار این دو همره یک دگر را راهزن گمره آن جان کو فرون آوید زتن جان ز هجر عرش اندر فاقه ای تن ز عشق خاربن چون ناقه ای جان گشاید سوی بالا بالها در زده تن در زمین چنگالها تا تو با من باشی ای مرده وطن پس ز لیلی دور ماند جان من روزگارم رفت زینگون حالها همچو تیه و قوم موسی سالها خدوتینی بود این ره تا وصال ماندم در ره ز 60 سال راه نزدیک و بماندم سخت دیر سیر گشتم زین سواری سیر سرنگون خود را از اشتر در فکند گفت سوزیدم ز غم تا چند تنگ شد بر وی ویابان فراخ خیشتن افکند اندر سنگلاخ آنچنان افکند خود را سخت زیر که مخلخل گشت جسم آن دلیر چنان افکند خود را سوی پست از قضا آن لحظه پایش هم شکست پای را بربست و گفتا گو شوم در خم چوگانش غلطان می روم زین کند نفرین حکیم خوشدهن بر سواری کو فرون آید زتن عشق مولا کی کم از لیلی بود گوی گشتن بهر او اولا بود گوی شو می گرد بر پهلوی صدق قلط قلطان در خم چوگان عشق کین سفر زین پس بود جذب خدا وان سفر بر ناقه باشد سیر ما این چنین سیریست مستثناز جنس کان فزود از اجتهاد جن و انس این چنین جذبیست نی هر جذب عام که نهادش فضل احمد و سلام